مردم که میآیند بر حوض کوثر عده‌ای راه پیدا میکنن و عده‌ای از اونجا رانده میشوند و به اونها راه داده نمیشود. فاذا راى رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم من یصرف من محبینا یبکی و یقول، وقتی که رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم می‌بیند که گناهکاران از شیعه محبین امیرالمؤمنین، محبین اهل بیت علیهم الصلاة و السلام را از حوض کوثر میرانند ملائکه، اینها لیاقت حوض کوثر را ندارند. رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم گریه میکنند و میگویند یا رب شیعة علی، ای خدای من شیعیان علی علیه السلام، شیعیان برادر من، دوستداران برادر من، اونهایی که در دنیا در 13 رجب جشن میگرفتن، کیک میخریدن، چراغانی میکردن، اونهایی که در دنیا دوست داشتن برادرم امیرالمؤمنین علیه السلام را، اینها را ملائکه میرانند از حوض کوثر. پس در اون هنگام خداوند متعال یک ملکی را میفرستاده پیش پیغمبر صلی الله علیه و آله و سلم. اون ملک میآید دلداری میکند که یا رسول الله، این اشکهای مبارک چرا جاری شده؟ چرا گریه میفرمایید؟ میفرماید فیقول ابکی لاناس من شیعة علی علیه السلام، میفرمایند که من از برای مردمهایی هستند از شیعیان برادرم امیرالمؤمنین علیه السلام که اینها اراهم قد صرفوا تلقاء اصحاب النار و منعوا ورود حوضی، من میبینم که اینها از اینجا کوچانیده شدن، از جانب حوض کوثر اینها برگردانیده شدن به سوی اونهایی که جهنمی هستند از دشمنان ما، به سوی اونها، و اینها اجازه پیدا نکردن که وارد بشن بر حوض کوثر. فیقول الملک، در اون هنگام ملک از جانب خدا میگوید ان الله یقول قد وهبت لهم لك یا محمد صلی الله علیه و آله و سلم و صفحت لهم عن ذنوبهم. ملک میآید میگوید که پروردگار پیغام فرستاده که یا رسول الله، یا رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم، من اینها را به شما بخشیدم، من همه اینها را، گناهکاران از شیعیان امیرالمؤمنین علیه السلام را به شما بخشیدم و صفحت لهم عن ذنوبهم بحبهم لك ولعترتك، و از تمام گناهان اینها من گذشتم. اینا چقدر گناهکار بودن که از حوض کوثر رانده می شدن، من از همه گناهان اینها گذشتم، بخشیدم. به خاطر چیه دوستان عزیز؟ بحبهم لك ولعترتك، به خاطر که اینها محب تو هستن یا رسول الله و محب امیرالمؤمنین علیه السلام هستن و محب زهرای اطهر سلام الله علیها هستن و محب امام حسن و امام حسین علیهم السلام و محب 9 امام معصوم از ذریه